از خونم که حرکت میکردم برم طرف محل کارم به تو سپاه، میدیدم یه خونه خیلی بزرگی هست، 5-6 ماه این هر روز رد میشدم، این درختاش یواشاش داره خوش میشه. یه روز رفتم اونجا در زدم، یه پیرمردی اومد، گفتم این مال کیه؟ گفت مال صاحب کمپانی بنز و رفته. گفتم تو چی کار میکنی؟ گفت من فعلا اگه یه کسی بهم دی نرسه ممکنه از گشنگی بمیرم. مال یه آقای به نام آقای سودآور بود، مثلا یه خونه مثلا 15,000 متری تو بالاترین نقطه شهر تهران. لذا شروع کردیم، مردم هم کمک کردن، میومدن آدرس میدادن و اگه ما میرفتیم میدیدیم این جزء املاکی است که برام بنیاد مصادره شده، به اون شخص حق الکشف میدادیم. شروع کردیم به این کارا. با شهرداری تهران یک قرارداد بستم، گفتم که نقشه شهر تهران رو بذارید، املاک و مالکش رو بنویسید، روش به من بدید. وقتی که من رفتم تو بنیاد 2 کتاب بزرگ بود 200 برگی، این 2 لیست مجموعه اموالی بود که در اختیار بنیاد قرار گرفت و خواستم بنیاد رو به نفر بعد تعقیب بدم. اون 2 کتاب رو 7 کتاب تحویل دادم.